امشب در 24 تنش میان اصولگرایان در پی شکست در مقابل نامزد اصلاح طلبان. جلیلی به ناتوانی در فهم اعداد و ارقام و بیعت شکنی متهم شد. هشدار درباره فعال شدن گسل‌های اجتماعی در پی تفسیر قومی از مشارکت در انتخابات. بعضی از اطرافیان جلیلی میگن پزشکیان به خاطر رأی قومیتی 4 استان رئیس جمهور شد. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. نتیجه انتخابات جمهوری اسلامی که در اون نامزد اصلاح طلبان جانشین رئیسی شده باعث بروز اختلاف میان اصولگرایان هم شده. اردوگاه محمد باقر قالیباف سعید جلیلی رو مسئول شکست جبهه اصولگرایان میدونه و معتقدن عدم کناره‌گیری جلیلی پیش از دور اول باعث شکست اصولگرایان شده. نزدیکان قالیباف گفتن ماندن جلیلی در انتخابات به پایان دوران رئیسی و ناکامی جبهه انقلاب منجر شده. در مقابل مشاور ارشد جلیلی در یادداشتی نوشته اگر قالیباف به نفع جلیلی کنار میرفت پیروزی اصولگرایان در دور اول ممکن بود. در همین حال روزنامه اصولگرای فرهیختگان هم در یادداشتی سعید جلیلی و تیم انتخاباتی او رو مسئول شکست این جریان دونسته و اونها رو به ساده سازی عمل سیاسی و عدد نفهمی متهم کرده. در این یادداشت با اشاره به روایت‌های تاریخی مذهبی درباره طلحه و زبیر، جلیلی به بیعت شکنی متهم شده. جابر رجبی به همراه علی افشاری هر دو تحلیلگر سیاسی به ما پیوستن. آقای رجبی با شما شروع می‌کنم. واقعا به نظرتون اصولگرایان اشتباه استراتژیکی کردن؟ آیا اگر جلیلی به نفع قالیباف یا برعکس کنار میرفتن میتونستن تصویر نتیجه انتخابات رو تغییر بدن؟ درود بیکران. قبلش بگم این حرفا که الان داره پیش میاد من واقعا فکر میکنم که اصولگراها دو طرفشون هم قالیباف و هم جلیلی از علی خامنه‌ای ناراحتن، احساس میکنن از علی خامنه‌ای رو دستی خوردن و الان دارن با همدیگه درگیر میشن. اونها مسئله اینه که خب واقعا اعداد فکر می‌کنم دو طرف نمیدونن. قالیباف که حتما نمیتونست رأی بیاره، قطعا شاید اصلا اگر قالیباف جلیلی میرفت کنار و قالیباف میمون تو دور اول پزشکیان 100% رأی می آورد به خاطر شخصیتی که خب بالاخره قالیباف داره، فسادهایی که داشته، اتفاقاتی که افتاده. اما خب جلیلی از اون سمت موندنش توی موضوع یک مقداری کودتا بود. در اتفاقاتی که در پشت پرده میافتاد کار رسید به جایی که گفتن حسن نصرالله هم وارد شده، گرچه تکذیب کردن اما تکذیب اونقدر قوی نبود، همه جمع شدن. این اتفاق که افتاد خب قبلترش تو مجلس با هم یک درگیری هایی پیدا کرده بودن. جناح‌های اصولگرا با همدیگه به یک تقریبا میشه گفت پارادوکسی رسیدن که دیگه اصلا نمیتونن مفاهیمشون رو کنار هم جمع بکنن. از اون سمت اصولگرایی عموما دور خامنه‌ای جمع میشه، دور شخصیت خامنه‌ای، اون چیزی که اونا بهش میگن ولایت مداری. اونها الان از خامنه‌ای ناراحتن، احساس میکنن خامنه‌ای اونها رو فریب داده با اون شکلی که اومده جلو و الان دارن با همدیگه برخورد میکنن. اما قبلترش هم اینو که اگر به قبلش میرسه خود اصولگراها اصلا قبل از اینی که تایید صلاحیت اعلام بشه اونها به جای اینکه مثلا با طرف‌های مقابل باشن با خودشون درگیر بودن. آقای افشاری چقدر به نظرتون نتیجه انتخابات تصادفی بود و به خاطر همین رقابت‌هایی که به خصوص بین آقایان جلیلی و قالیباف دیدیم، یا اتفاقا شاید خود نظام هم دستی در طراحی اون داشت با توجه به اینکه شانس آقای پزشکیان میتونه بالا باشه؟ این از ابتدا صحنه‌ای که برای این انتخابات طراحی شده میزانسیون به نفع پزشکیان بود. از همون اول که یک کاندید اصولگرا در برابر یک کاندید اصلاح طلب برابر 4 کاندید اصولگرا اومد. خب این کار رو بر طرف مقابل سخت کرده بود. فرض بکنیم که اصلاح طلبان بیش از یک کاندید داشتن و در ادامه به هر حال مداخله از سوی نهاد ولایت فقیه و شخص خامنه‌ای انجام نشد. این خودش یکی از اون مثلا نقاط کور این دوره از انتخابات هستش. به هر حال با توجه به سوابق تاریخی فرمانپذیری که اینها دارن، این که اگر علامتی صادر میشه اصلا قالیباف کاندید نمیشه، در همون ریاست مجلس باقی میموند و نمیومد. حالا فراتر از اون اگر پیام صریحی داده میشد هر دوی اینها کنار میکشیدن. من برعکس فکر میکنم مثلا
عمدی بر این بود که اینها با همدیگه به وحدت نرسن. من حتی برخلاف از آقای جابری معتقدم اگر قالیباف جلیلی رفته بود کنار، تقریبا با قطعیت میشه گفت که قالیباف انتخاب شده بود، چون اون با علیرغم همه اون اشتهار به فساد و غیره او 3,300,000 تا رأی آورده بود. اون آراء جلیلی و هر بخش اکثر قاطعشون آراء اون پایگاه اجتماعی نهاد ولایت فقیه هست، اون بخش ایدئولوژیک اصولگرایان. اونها چون همیشه رأی میدن آدمایی نبودن که عرصه رو ترک بکنن. مثلا رأی من یک تکلیف شرعی و اعتقادی و سیاسی هم هست، تضادشون با تیم پزشکیان از هر لحاظ بیشتر بوده، حتی از زاویه فساد اقتصادی. به طور مشخص در مناظره ها اونها بیشتر به حامیان پزشکیان حمله می‌کردن. اگر قالیباف رفته بود کنار، احتمال اینکه جلیلی باز در دور اول ببره میرفت بالا. به هر صورت اینجا این اتفاق افتاد. این عدم مداخله به نفع پزشکیان شد. به نظر من پیروزی پزشکیان در وهله اول این هستش که خب بهش اجازه دادن. یعنی آقای خامنه‌ای این بار به هر صورت اجازه داد که او تایید صلاحیت بشه. در گام بعد شینش نهایی کاندیداها بود و بعد هم اختلاف بین اصولگراها و فعال شدن فاکتور قومیتی ترک و حال سیستم امنیتی کشور. من در جایگاه دفاع از اون برخورد نیستم، اون محکومه، اما معمولا سیستم امنیتی با فعالان هویت طلب ترک برخورد میکنه، فعالیت نمیده. ما در این انتخابات دیدیم حتی بخش‌های تندروی اونها هم در داخل و خارج فعال شده بودن، بخششون البته به نفع رای دادن پزشکیان و سیستم امنیتی هم هیچ مداخله نکردن، حتی کاندیداهای رقیب به اون نپرداختن. بنابراین اینها به نظر من امور غیر طبیعی بودن که رخ دادش. آقای رجبی، چقدر فکر میکنید که خامنه‌ای اتفاقا میخواد یک نسخه جدیدی از اصلاح طلبان رو در نظام جمهوری اسلامی معرفی بکنه که بگه این است اصلاح طلبی که مد نظر من هست، خیلی درخواستای فرا جمهوری اسلامی نداشته باشید، خواستار تغییرات عمده و بنیادی نباشین، ولی میشه داخل همین فضایی که من تعریف میکنم یکی اصلاح طلب باشه یکی اصولگرا؟ ببینید، واقعیت علی خامنه‌ای اول دنبال اینه که بخواد همه چیز رو کیلومتر رو صفر کنه. یعنی بخواد بگه که الان قراره فضای جدید پیش بیاد، هم تو مسائل بین‌المللی هم بتونه یک فریب بکنه یا جعلی بکنه که حالا داره اون نگه فضا رو این شکلی بچینه که اینجوری فکر کنن که خب حالا داره تغییر ایجاد میشه، دوباره یک زمانی برای مذاکره و اینها. در موضوع داخل هم همینه، دوباره یک چند ماهی، یک سالی، 2 سالی این کیلومتر صفر بشه. قبل اینکه اون بخواد اصلاح طلبی رو باز تعریف بکنه، اون میخواهد که همه چیز رو از جدید شروع بکنه. الان این فضا رو درست بکنن که گویی که الان که پزشکیان اومده، جمهوری اسلامی داره یک مدل جدید اتفاق میفته، در حال اون ادامه اونه. اما علی خامنه‌ای میخواهد فضا رو جدید بکنه، غیر اینی که میخواد مثلا اصلاح طلبی رو به دست اصلاح طلب. خب بیشک مثلا شخصیت مثل جلیلی که نمیتونه بیاد این پروژه رو ببره جلو، تو قامتش نمیگنجه. تو اینجا به مهره‌ای نیاز داره که هم سرکش نباشه، خودش از اول بیاد بگه که من ذوب در خامنه‌ای هستم. من صحبت آقای پزشکیان رو شنیدم قبل از انتخابات، یعنی خیلی اصلا قبل انتخابات مجلس و اینها این تکرار کرده بود. اون شناختی که داشته این فضا رو نشون داخل و خارج بده که داره یک تغییری میشه. از اون سمت قسمتی از اصلاح طلب‌ها رسیدن به این نکته که این جمهوری اسلامی قابل اصلاح نیست، رفتن کنار میرحسین و قسمت دیگه. قسمتی از اصلاح طلبان رسیدن به اینجایی که آقا اگر ما میخوایم قدرت دست بگیریم باید بریم سراغ خامنه‌ای، باید بریم زیر عبای خامنه‌ای. اونجا هم علی خامنه‌ای عباشو باز کرد، گفت حالا که میخواید بیاید با شکل‌های جدیدی بیاید. ولی فکر میکنم برای علی خامنه‌ای نه اینه که الان اصلاح طلبی مهم باشه باز تعریفش، براش مهم اینه که بخواد این شکل جدیدی از جمهوری اسلامی رو چه در داخل چه در خارج، هم خطر تظاهراتی که 2 سال بندازه عقب، همه بگن جدیده، هم تو مسائل دیگه. این نکته هم دقت داشته باشید. اصولگراها قبل هر چیزی به علی خامنه‌ای باختن. دلیلش چیه؟ دلیلش اینه که خب مثلا همه کارهایی که علی خامنه‌ای کرده بود رفت تو سبد اصولگرا، فیلترینگ، گشت ارشاد، حجاب، بزن بکش، کارهایی رو که علی خامنه‌ای کرده بود اونها رفتن تو چارچوب اصولگرایی. از اون ور اصلاح طلبایی که خودشون هم تو این پروژه ها بودن اومدن برای اینکه شکل جدید به دست بیاره، علی خامنه‌ای ازشون استفاده میکنه.
آقای افشاری، اگر واقعا روی زمین حالا پزشکیان بعد از اومدن روی کار بتونه تغییراتی ولو کوچک ایجاد بکنه در راپروشمان با کشورهای غربی، در آزاد کردن نسبی فضای داخلی کشور، به نظرتون چه تأثیری میتونه داشته باشه هم روی اصلاح طلبانی که دیگه قصد مشارکت نداشتند و مشارکت نکردند، هم فراتر از اون روی براندازها؟ در نظر بگیریم که اساساً این تغییر معنادار کار رئیس قوه مجریه نیست. هر کی میخواد باشه، اصلاح طلب باشه، اصولگرا باشه، متغیر مستقل نیست، متغیر وابسته است. بنابراین ما باید فرض بر این بذاریم که اگر بخواد دگرگونی رخ بده، منهای در حوزه اقتصادی بتونن تورم رو کمتر کنن، مثلا تورم 40% رو بکنن تورم 20%، بکنن تورم 19%. این در مردم کاهش معنادار نارضایتی و اعتراض رو ایجاد نمی‌کنه. منتها باید در نظر داشته باشیم، به نظر من کار اصلی که خامنه‌ای در این دوره کرد، استارتش هم در انتخابات مجلس 12 پایه گذاشت که حالا اجراش رو با نهادهای اطلاعاتی امنیتی در دست گرفتن. هدفش الان به نظر من نه تغییرات دائمی برای حکومت، تغییرات داخلی نه خارجی. اون چیزی که خودش بارها گفت که مشارکت مهمتر از اینه که فرد اسلح انتخاب بشه. او به زعم خودش فکر میکرد که با میدون دادن حالا به اصلاح طلبان محافظه‌کاری که البته مثلا من دیگه اصلا اصلاح طلب نیستن، اما میتونه دوباره مردم رو بیاره وارد سازوکار قدرت بکنه. این مهمه و اون تهدید موجودیتی رو برطرف کنه برای نظام. ولی شکست خورد. فکر میکنید موفق میتونه بشه؟ فاز دوم به نظر من نه. حالا اینا تلاششون اینه که بگن که مثلا دولت پزشکیان میخواد صدای اون 60% که حداقل رأی ندادن باشه و بحث‌های از این دست. به نظر من نه، چون اینها در هیچ کدوم از اون حوزه‌های اصلی اختلافی وجود داره نمیتونن حداقل‌های اون نیروها رو برطرف بکنن و چشم‌انداز روشن کننده‌ای رو ترسیم بکنن. ببینید مسئله که یک خطایی که هم اینا دارن هم آرزوی خامنه‌ای هست، اکثریت کسانی که رأی ندادن فراتر از نارضایتیه. اینها ایجنت‌ها و عاملای تغییرن، تغییرات ساختاری هستند. میخوان از جمهوری اسلامی عبور بکنن، اونو تغییر بدن. اینها با گشایش‌های محدود نظرشون عوض نمیشه. اون گشایش‌های محدود هم رخ نمیده. ممکنه یه اتفاقات ناپایداری رخ بده، ولی من فکر میکنم همونطور که خامنه‌ای در یک اشل کوچکتری، در یک ماکتی با حسن روحانی کرد، در جنبش سبز رو متوقف کرد با اون رنگ کاذب بنفش. ولی نگاه بکنیم که حالا حسن روحانی تونست 85% مشارکت 88 رو بیاره تا 73% حفظ بکنه. پزشکیان با همین آمار رسمی که من معتقدم درست نیست، $2 میانگین بگیریم 43%. این خیلی مهمه. یعنی ببینید شکم ابعاد الان اعتراض و شکاف بین حکومت و مردم خیلی بیشتر از زمانی است که حسن روحانی اومد، یعنی 11 سال پیش. ولی حداقل اینا همین الان نتونستن، یعنی اون 73% شده 43%، 30%. من مطمئنم با پزشکیان به پایان، مطمئن که نمیشه در سیاداره، من حدسم اینه که پزشکیان دوره اولش تموم نشده، بخش عمده‌ای از همین رأیایی که بهش رفته، به خصوص این هویت طلبان ترک، یعنی ترکایی که باور کردن، فکر کردن که با حضور پزشکیان شرایطشون عوض میشه، تبعیض‌های قومیتی میره کنار. من فکر میکنم که نه تنها ریزش میکنن، بلکه منازعات جدی اونجا رخ میده که ممکنه متاسفانه دودش به چشم کل کشور هم بره و بحران مرکز پیرامون رو تشدید بکنه. نه، من چنین چیزی رو نمیبینم. یعنی موانع انقدر زیاد هست و صحبت‌های خامنه‌ای هم نشانه تغییر اونجا باید انجام بشه و بعد موقعی مردم میپذیرن که انتقال قدرت واقعی انجام بشه. آقای رجبی، بالاخره ایران الان در موقعیت بسیار پیچیده قرار داره، هم از منظر بین‌المللی به خاطر برنامه هسته‌ایش، هم در منطقه به خاطر تنش‌های موجود از جمله با اسرائیل. اگر رئیس پزشکیان بتونه تا اندازه‌ای این تنش‌ها رو کم بکنه، به نظرتون خامنه‌ای میتونه از اون به عنوان سوپاپی استفاده بکنه که یکم این تنش‌ها، کم این حجم بی اندازه تنش‌ها رو کم بکنه و تا اندازه‌ای بالاخره مشروعیت ببخشه به رژیم؟
ببینید دو تا بخش داره، نمیشه به هم ربط داد. از مناظره ها، گفتگوها، برنامه مشخص بود، اصلا بهشون اجازه ندادن در مورد درگیری های منطقه‌ای صحبت کنن، در مورد هسته‌ای صحبت میکردن، قطعنامه ها صحبت میکردن، اما در مورد درگیری با اسرائیل هیچ گونه اشاره‌ای هم نکردن، حداقل من ندیدم. مشخصه که جمهوری اسلامی میخواد این دو رو از هم جدا بکنه، یعنی بخواد اون پرونده درگیری منطقه‌ای، تدخلات منطقه‌ای، نیروهای نیابتی رو همان گونه سپاه قدس ببره جلو، از اون ور بخواهد برای جمهوری اسلامی موضوع هسته‌ای مهمه. یه اتفاق دیگه داره میفته، موضوع تروریستی اعلام شدن سپاه اونقدری که من خبر دارم بسیار برای اونها مهمه. اگر فراگیر بشه این موضوع، اگر فراگیر بشه براشون خیلی کار سخت میشه. بعد هسته‌ای هم داره به بنبست میرسه. جمهوری اسلامی میخواهد این دو رو از هم جدا بکنه، اون پرونده دست سپاه باشه، از این هم بیشتر مذاکره براش مهمه. من فکر می‌کنم علی خامنه‌ای الان اصلا خودش دنبال این نیست که تحریم ها برداشته بشه، دنبال اینه که از این بدتر اتفاق بیفته. اما اینی که پزشکیان واقعا سوپاپ میتونه باشه، آوردنش که سوپاپ بشود، چه در مورد قومیت ها، تبعیض قومیت ها و اینهایی که در همه قومیت ها، چه حتی مردم ایران که درجه 2 حساب میکنن، کسانی که بهشون نزدیک نیستن، آوردنش که سوپاپ بشه تو همه چیزها، چه داخلی چه خارجی. اما آیا میشود؟ من فکر نمی کنم. دلیلش اینه که حتی اگر خود پزشکیان بخواهد، سیستم انقدر فاسده و چون قدرت نداره و زنجیره به هم متصل، این امکان تقریبا غیر ممکنه. ممنونم از هر دو شما. جابر رجبی و علی افشاری، تحلیلگر سیاسی از واشنگتن. با اعلام پیروزی مسعود پزشکیان در انتخابات ریاست جمهوری در ایران، بعضی ناظران سیاسی میگن با روی کار آمدن یک دولت نزدیک به اصلاح طلبان، مناسبات بین‌المللی حکومت دستخوش تغییر میشه. اتفاقی که از نگاه اونها میتونه فعالیت‌های معترضان جمهوری اسلامی رو در داخل و همینطور خارج از کشور تحت تاثیر جدی قرار بده. خالد عزیزی، سخنگوی حزب دموکرات کردستان ایران، از استودیوی ما در واشنگتن دی سی به ما پیوسته. آقای عزیزی، چقدر فکر میکنید که واقعا اینطور هست؟ انتخاب پزشکیان چقدر میتونه تأثیر بذاره روی فعالیت‌های اپوزیسیون؟ ببینید، در بعد بین‌المللی تا اونجایی که به روابط ایران و جامعه جهانی مربوط هست، حقیقتش اینه که حضور ایران فعالانه در سطح منطقه از طریق گروه‌های نیابتی و مسئله برنامه هسته ایران دو موضوعاتی هستند که آمریکا و جهان غرب دنبالش هستند. حالا چه اصلاح طلبان چه خود تندروهای ایران در این رابطه چطور عمل می‌کنند، برنامه‌های اصلی هستند که مورد بحث قرار خواهند گرفت. من فکر می‌کنم روی کار اومدن اصلاح طلبان و پزشکیان، حداقل تا اونجایی که به معادلات بین‌المللی مربوط است، شاید سعی کنه ایران رو از حالت تقابل با دنیای غرب و آمریکا خارج بکنه، وارد تعامل بشن. ولی در این رابطه هم بایستی ما منتظر نتایج انتخابات پیشارو در آمریکا باشیم که اگر قرار باشه دونالد ترامپ دوباره رئیس جمهور آمریکا بشن، کاملا قضیه فرق میکنن. هم اصلاح طلبان، هم جناح تندرو، هم کل نظام جمهوری اسلامی دوباره شاید به برنامه صفر مناسبات خودشون به آمریکا برگردن. برای رای دهنده متوسط ایرانی چه فکر میکنید؟ اگر واقعا پزشکیان توفیق داشته باشه تا اندازه فضا رو بتونه باز بکنه با استانداردهای جمهوری اسلامی، چقدر کار سخت میشه برای اپوزیسیون؟ ببینید، دوباره این هم یه امتحانی هست برای اصلاح طلبان. من فکر میکنم آخرین شانس اصلاح طلبان هست بعد از 40 سال که چطور تعامل میکنن، از یک طرف با نظام جمهوری اسلامی به رهبری ولی فقیه و جناح تندرو، و از طرف مردم، از طرف دیگر با خواستهای مردم در داخل ایران. چون آقای پزشکیان وعده هایی دادن در رابطه با مسئله اتنیکی، مسئله اقوام، مسائل مذهبی، حضور تنوعات ایرانی در چند و چون، چگونگی اداره ایران و اصولا اداره مناطق محلی خودشون یا به قول اونا حاشیه. اینا مسائلی هستن که مردم ایران در ادامه خودشون بعد از انتخابات انتظاراتی که اونا درست کردن دنبالش خواهد بود. ولی اگه ما به اصل ولایت فقیه و اصولا قانون اساسی ایران مراجعه بکنیم و تجارب دوران خاتمی و دوران حسن روحانی را هم در نظر بگیریم، این امکان بسیار ضعیف است که این تغییرات در آینده در ایران انجام بشه. همین عدم مشارکت بالای نزدیک 60% واجدین شرایط و بعد اونهایی هم که رأی دادن بالاخره به نامزد اصلاح طلب توفیق بیشتری نشون دادن، چقدر فکر میکنید که نشان دهنده موفقیت اپوزیسیون هست اندازه‌ای؟
ببینید ما باید این واقعیت رو قبول بکنیم. بعد از جنبش ژینا مهسا امینی در کردستان و بعداً گسترش این جنبش در بقیه مناطق ایران و انعکاس این جنبش در بعد بین المللی، متاسفانه مخالفین جمهوری اسلامی و اپوزیسیون خارج از کشور موفق نشدن از حالت اپوزیسیون شدن وارد برنامه آلترناتیو بودن یا جایگزین جمهوری اسلامی بشن. شاید بخشی از مردم ایران در داخل ایران از این بابت مایوس شده باشند و به دنبال این باشند که از طریق اصلاح طلبان بالاخره به شیوه این واقعیت رو در داخل ایران دوباره روش کار بکنن. یه پیغامی باشه واسه اپوزیسیون خارج از کشور که شانس‌های زیادی داشت منتها موفق نشد که تبدیل به آلترناتیو بشه. از این بابت بایستی منتظر باشیم، ولی این واقعیت رو باید قبول کرد. جمهوری اسلامی دنبال این میگرده که عرصه سیاسی ایران رو تبدیل به دو جریان تندرو و اصلاح طلب بکنه و در داخل خود ایران برای خودش اپوزیسیون درست بکنه و جامعه بین الملل رو عادت بده که در داخل ایران روی این مسائل روش بحث میشه. پس جامعه بین الملل بایستی به این عادت بگیره، چون جامعه بین الملل بعد از روحانی تا اندازه زیادی نگران بود از چگونگی تعامل جمهوری اسلامی با مسائل منطقه و جهانی. شاید حالا یه فرصتی برای جمهوری اسلامی پیش اومده که چطور بتونه از این بحران ها نجات پیدا بکنه. آقای عزیزی، در این هفته‌های اخیر به خصوص دولت‌های مختلف غربی حرف از یا عملاً اقدام به تروریستی خواندن سپاه پاسداران کردن، از جمله دولت کانادا. دولت حزب کارگر بریتانیا هم بعد اقدام این چنینی داده. در آلمان و بعضی قلمروهای دیگر هم زمزمه‌هاش مطرح هست. الان در آستانه سالگرد مرگ عبدالرحمن قاسملو هستیم. چقدر این نگرانی برای شما وجود داره که با روی کار آمدن یک دولت اصلاح طلب در ایران ممکنه طرف‌های غربی دوباره رو به مماشات ببرن و سعی بکنن که اقداماتی شبیه به تروریستی خواندن سپاه پاسداران رو کنار بذارن؟ ببینید، روابط بین الملل بر اساس چگونگی حفظ منافع کشورها، منافع دولت‌ها بین دولت‌های مختلف شکل گرفته. من فکر می‌کنم مسئله حقوق بشر و در این رابطه چگونگی تحقیق قضیه دکتر عبدالرحمن قاسملو رهبر حزب دموکرات کردستان ایران که 35 سال قبل در وین از طرف جمهوری اسلامی ترور شد، در این بعد منافع بین دولت‌ها شاید به حاشیه کشیده بشه. ولی من معتقد هستم که ما بایستی این کمپین رو ادامه بدیم، چون این هم سیاست کلان جمهوری اسلامی هست، جزو شاخص‌های سیاست‌های کلان هست که در دست خود رهبری هست و پیش بینی نمی‌کنم اصلاح طلبان در امور کلان به این آسونی خامنه‌ای بهشون اجازه بده تغییراتی در سیاست خودشون انجام بدن. در دوران آقای روحانی هم ما اینو دیدیم. در دوران آقای روحانی بود که کردستان بیشتر از قبل امنیتی شد و رهبری حزب دموکرات کردستان ایران و بقیه هدف موشک‌ها و میسایل جمهوری اسلامی قرار گرفتند. من فکر نمی کنم به این آسونی آقای ظریف اگه قرار باشه وزیر خارجه ایران بشن و آقای پزشکیان که وعده هایی دادن بتونن از این خط قرمزهای نظام جمهوری اسلامی و قانون اساسی نظام جمهوری اسلامی و آقای خامنه‌ای عبور بکنن. این براشون آسان نیست. واسه همین میگم که یه امتحانی از برای اصلاح طلبان، شاید هم آخرین امتحان باشه بعد از 45 سال نظام جمهوری اسلامی. خیلی کوتاه اگه بفرمایید خودتون فکر میکنید که نتیجه این امتحان چه خواهد شد؟ من فکر میکنم عرصه سیاسی ایران وارد یه بعد تازه تری میشه. همونطور که قبلا اشاره کردم، اپوزیسیون خارج از کشور یا اپوزیسیون برانداز که تا به حال در جریان مبارزه خودش علیه نظام جمهوری اسلامی موفق نشد آلترناتیو درست بکنه، بایستی دنبال این باشه و در این حال هم مردم در داخل ایران بالعموم و در کردستان ایران بالاخص وعده هایی که آقای پزشکیان دادن بایستی دنبالش باشن، ازش سوال بکنن، بگن که در دوران آقای روحانی هم ما اینا را دیدیم، حالا دیگه اصلاح طلبان کمی رادیکال‌تر از قبل این موضوعات و حداقل در رابطه با مسئله اتنی و حق و حقوق مردم مختلف ایران، قومیت‌های مختلف، مسئله مصائب اینا را که مطرح کردن، بایستی این جنبش ادامه پیدا بکنه. یعنی نبایستی این جنبش محدود به این بشه که اگه تا جمهوری اسلامی سقوط نکرده. ولی اگه حرفتون رو درست متوجه شده باشم آقای عزیزی، داری در داخل کانتکست جمهوری اسلامی صحبت میکنید که مردم از پزشکیان در کردستان بخوان که اون وعده‌ای رو که داده عمل بکنه. یعنی این یک قدم عقب‌تر هست از درخواست برای براندازی. طبیعتاً در داخل ایران موقعی که پزشکیان
قول و وعده و وعیدهایی داده، دیگه اونجا مسئله براندازی جمهوری اسلامی مطرح نیست. مسئله براندازی جمهوری اسلامی به یه اپوزیسیونی مربوط میشه یا معطوف است که عملا باعث برنامه برای آینده ایران، اداره ایران و علیه نظام جمهوری اسلامی داشته باشه. من دوباره تاکید میکنم در غیبت وجود یه آلترناتیو در خارج از کشور و در داخل ایران در جهت براندازی سبب شد که تا اندازه زیادی یا کم و بیش حداقل اونایی که رأی دادن نه اونایی که رأی ندادن، چون اکثر مردم ایران من فکر میکنم انتخابات رو تحریم کردن. در این رابطه حالا بالاخره اونا منتظر هستن که ببینن آخرین کارت اصلاح طلبان در این مسیر چه خواهد بود. ممنونم از شما خالد عزیزی، سخنگوی حزب دموکرات کردستان ایران از استودیوی دیگر ما در واشنگتن دی سی. یک مشاور سعید جلیلی در پستی تلگرامی نوشته پزشکیان به خاطر آرای قومیتی پررنگ در 4 استان تونسته پیروز انتخابات بشه. امیرحسین ثابتی نوشته تفاوت آرا در این 4 استان بیش از کل اختلاف آرا در سراسر کشور بوده. این دیدگاه آقای ثابتی با انتقاد برخی دیگر از اصولگرایان روبرو شده، از جمله علیرضا زاکانی این تحلیل رو تضعیف مردم سالاری دینی دونسته و عده‌ای هم هشدار دادن که چنین تفسیرهایی میتونه گسل‌های اجتماعی رو فعال کنه. عمار ملکی استاد علوم سیاسی دانشگاه تیلبرگ از لاهه و علیرضا نامور حقیقی تحلیلگر سیاسی از تورنتو با ماست. آقای ملکی، شما چون با آمار ارقام بیشتر از هر کس دیگری شاید سر و کله بزنید این روزها، چقدر فکر می‌کنید که واقعا این منعکس کننده واقعیت هست که رأی به پزشکیان تا اندازه زیادی قومیتی بوده؟ درود خدمت شما مهمان برنامه و بینندگان محترمتون. من خب در یک اسکیل کلی اگر بخوام نگاه بکنم، خودم قائل به این هستم که درصد نتایج دور دوم اساسا نتایج قابل اعتنایی نیست. یعنی اون میزان درصدهای رأی پزشکیان و جلیلی تقریبا چیزی بودش که انتظار میرفت، با همون میزان آرای 30-35% هم همین توزیع انجام میشد. اما اون چیزی که میبینیم که به نوعی یک دفعه از دور اول به دور دوم آمار رسمی رو 10% اضافه اعلام کردن اساسا قابل فهم نیست و همین دلیل هستش که تمام این بحثایی که مطرح میشه میشه تو اون چارچوب. ببینید در دور اول انتخابات اساسا در حوزه علوم سیاسی در کشورهایی که مردم میتونن احزاب مختلفی که دوست دارن رو انتخاب کنن، مثلا همین فرانسه، شما ممکن یک حزبی رو رأی بدید که میدونید خیلی هم به نوعی ممکن رأی نیاره، ولی به اصطلاح میگن در دور اول با قلب رأی میدید، یعنی اون حزبی که دوستش دارید، برنامه‌هاش رو میپسندید و اینها. در دور دوم هستش که در دور دوم هستش که بعد میگن به نوعی با مغزشون و عقلشون رأی میدن، چون مثلا دیگه حزب خودتون نیست و به اون حزبی که نزدیکتر به حزب خودتون هستش رأی میدید. این اتفاق معمولا در بعضی کشورها میفته، ولی در حتی همون کشورهایی که رقابت‌های جدی هست، در فرانسه هم شما نگاه کنید تقریبا خیلی کم پیش میاد که آرای در دور دوم بیش از آرای دور اول باشه. شاید اولش 1% در یک حالت استثنایی بوده. اساسا در دور دوم انتخابات میزان مشارکت کاهش پیدا میکنه و دلایل متعددی داره و این رو هم در آمار کلا شما میتونید نگاه کنید که در کل کشورها از کلمبیا و پرو بگیرید تا فرانسه این مسئله هست. چیزی که الان ما داریم می‌بینیم مثلا چیز عجیب غریبی است که این آرایی که اضافه شده از کجا آمده. نگاه اون بحثی که عده اصلاح طلبان هم تا این توهم رو ندارن که فرضاً مثلا آقای خاتمی اومده میگه تکرار میکنم یا بیایید رأی بدید، یا 4 تا از روشنفکران و نخبگان اومدن رأی دادن و این اضافه شده. اساساً چیزی که می‌بینیم یک چیز عجیب غریبی است که مثلا آرای جلیلی رو اگر قرار بشه بخشی از آرای قالیباف یا تمام آرای قالیباف اومد به سمت جلیلی، این افزایش مثلا آرای پزشکیان قابل فهم نیستش. میخوام بگم اساساً اون چیزی که الان در صورت داره دیده میشه در مورد این توزیع آرای دور دوم بسیار عجیب هستش و قابل فهم نیستش که این کجا اومده. این هم که بخشی اومدن گفتن که این آرا قومیتی هستش، خود این هم از اون یک جور توهین هستش به اون کسانی که دست اون جوامع به اون بخشایی از کشور که خب بالاخره بله ممکنه در ایران هستن کسانی که درصد نگاه مثلا گرایش‌های فدرالیستی دارن، حتی گرایشات به نوعی جدایی طلبی هم در یک اقلیت خیلی کمی هستش، ما نظرسنجیامون نشون داده. اما این که این رو میگن خیلی عجیبه، در اینکه اگر قرار بود همچین گرایشی باشه چرا در دور دوم اول رأی ندادن؟ اساسا در دور اول میتونست تصور این باشه که انتخابات تموم بشه. چه چیزی بوده که یک دفعه بین دور اول تا دور دوم باعث شده که فرضاً یک دفعه مثلا بخشایی از مثلا کشور که مثلا یک گرایش قومی خاصی دارن رأی بدن که در دور اول ندادن؟ این اساسا به نظر میاد که یک دعوای عجیب غریبی هستش که حالا در درون جریان محافظه‌کار دیده میشه. اجازه بدید همین رو از آقای نامور حقیقی بپرسم، به نظر شما چه اتفاقی افتاد در دور دوم که مشارکت تا اندازه بالا رفت؟
بله، با سلام خدمت شما بینندگان محترم و آقای دکتر ملکی و عرض تسلیت به خانواده آقای دکتر ملکی و ایشون به خاطر درگذشت جانگداز و ناگهانی برادرشون. به هر حال خانواده ایشون واقعا رنج‌های بسیار متحمل شدن، پدرشون هم مادرشون. من مجددا به ایشون تسلیت میگم و همه دوستان ایشون. اما در مورد سوال از تالی، ببینید در دور دوم آرایی که اضافه شده نه به بنیادگرایی و جلیلیه، یعنی دقیقاً آرای مثبتی برای آقای پزشکیان نیست، حتی به اصلاح طلبان هم نیست. اون هراسی که واقعی بوده از آقای جلیلی به هر حال سمبل این است که آدمی است که خب خیلی سریع هم گفته قصد توافق نداره، مذاکرات رو به شکست رسونده، 2 بار آدمی است که قراردادهای نفتی کرسن و ناوکو رو به شکست رسونده و آدمی است در حوزه اجتماعی، ارتباطات، فرهنگی آدم ایدئولوژیکی است. این دقیقاً این آرای اضافه رو شما نه به بنیادگرایی ببینید، یعنی اون دور دوم رو و همه نخبگانی هم که اومدن در حقیقت خیلی‌ها بودن که رأی ندادن به خاطر اینی که فقط جلیلی نیاد. شاید اگر مثلا فرض کنید آقای قالیباف بود یا کسی دیگه بود که این فضا رو برنمی‌انگیخت، احتمالاً همچین آرایی کشف نمیشد. این نکته اول. نکته دومی که ما با توجه کنیم، ببینید اون دولت آقای احمدی نژاد که به هر حال بر اثر تحریم، یعنی محاسبه غلط آقای هاشمی نباید میومد، حالا اون بحثش جدا. به هر حال دولت آقای احمدی نژاد میلیاردها دلار پمپاژ کرد به شبکه بنیادگرایی و تیم آقای رئیسی محصول همون مجموعه است. اینا الان چند تا کار میکنن که بخشش از طریق کمیته امداد امام. کمیته امداد امام شبکه‌هایی درست کرده که اونا رو تحت نظر داره، بنیاد برکت، ستاد اجرایی، اینا همشون اگه نگاه کنید پول‌های جدا از حکومته که هزینه میکنن برای یارگیری اجتماعی، به خصوص ستاد اجرایی فرمان امام که 10-20 میلیارد هم به صندوق توسعه بدهکاره و هیچ صحبتی ازش نمیکنن. و همچنین نتورک هایی که در این سری دولت استفاده کرده بود، چه تهدید و تطمیع در دور دوم، اینها رأی آوردن، ولی اون بر بسیج اجتماعی که شد عمدتاً بر اساس واقع تراس از آقای جلیلی بود و تفاوت رأی آقای پزشکیان در دور اول و دور دوم رو میتونید بگید این نه بزرگ به بنیادگراییه، یعنی هیچ ربطی هم نداره. من یه چیزی توضیح بدم، رأی دادن و رأی ندادن به معنی به رسمیت شناختن نیست. خیلی ممکن رأی بدن قبول هم نداشته باشن، ولی فرض میکنن که میتونن وضعیت رو یکم بهتر کنن در حوزه بهداشت، در حوزه آموزش پرورش. اینا حتی روحانیت دارن، اینا روانشناس روحانیت میخوام بکنن تراپیست، یعنی میخوام بگم روحانیت آوردن تو حوزه پزشکی. خب خیلی وحشت انگیزه. اونایی که با سر کار دارن با دستگاه بوروکراسی در ایران، چون تصویر واقعی اینا رو میدادن، از طرز آقای جلیلی خب هر در دوم بیشتر رأی داد. آقای ملکی، خود شما هم استاد علوم سیاسی هستید، هم در مؤسسه گمان دائم نظرسنجی میکنید. چه درسی به نظر شما میشه گرفت از نتیجه انتخابات اخیر ایران؟ من البته بگم این نکته رو با احترامی که دارم برای مهمان محترم برنامه که لطف کردند، من واقعا چیزی که باز هم این رو نمیبینم، یعنی این چیزی که سعی میشه جا انداخته بشه. البته ما حالا نظرسنجی در مورد دور دوم انتخابات نکردیم در گمان، ولی خب چیز سخت و عجیبی نیست. ما در نظرسنجی بعدی که خواهیم داشت از مردم میپرسیم و میزان مشارکت واقعی در میاد. همونجوری که در 1400 هم در آوردیم، همونجوری که در دور اول هم اون چیزی که ما پیش بینی کردیم که درصد بیشتر از 30 تا 35% نمیتونه باشه، بیشتر نزدیک بود به واقعیت. اون چیزی که الان عجیب هست که در مورد دور دوم گفته میشه که نایب جلیلی بوده، اساسا این یه مقدار عجیبه، بدون اینکه همچین چیزی رو در میزان شکل آرا نمیبینید. میزان آرای جلیلی میزان مشخصی است. در نظر بگیرید که اگر این رو میپذیرید که این افزایش مشارکت به خاطر نایب جلیلی بوده، بعد بیاد توضیح بدید که خب پس اگر همین آرا رو بپذیریم، در سال 1400 که اعلام کرده جمهوری اسلامی که 30% به رئیسی رای دادن، خب رئیسی که ترسناکتر از جلیلی بوده. جلیلی حالا آنچنان که به نوعی دارن میگن در مورد مذاکرات اینها هم میگن به نوعی اغراق میشه. ما این رو میدونیم که حتی در دوره که به نوعی مسئول مذاکرات هسته‌ای هم بودش با در دوره دولت اوباما، مشاوران اوباما اعلام میکنن که اینها درصد دارن سعی میکنن و مذاکرات رو انجام میدن، برخلاف اون چیزی که معمولا بیرون انجام میدن. وقتی که قرار باشه و اراده، تئوری خود شما چی آقای ملکی؟ چه اتفاقی افتاده؟
بله من قائل به این هستم که در هر صورت مسئله اصلی این انتخابات در دور دوم اقسام، اون چیزی که پیام مهمی بودش و خواهان این نبودن که سیستم بخواد این پیام خیلی جدی ادامه پیدا بکنه، اون بحث مشارکت بسیار پایینه. من همه چیز رو فکر می‌کنم در آمار دور اول، در اون حد و حدود دور اول میشه تحلیل کرد. همه آرای گروه‌ها و به نوعی گرایشات و اینها در اون هستش. در دور دوم هم اتفاقی که افتاد این بودش که درصد همین روال بود و پزشکیان با همون میزان آرای دور اول هم به نوعی انتخاب میشد. حتی حرفی که در صورت گفته میشه الان کارشناس محترم برنامه هم دارن میگن که اگر به دور دوم جلیلی نمی اومد، بین قالیباف و پزشکیان میزان مشارکت بالا نمی رفت، خب این رو در همون درصد دور اول هم میشد دید. یعنی در دور اول هم اینها بودن. اگر قرار بودش نوع آرا خیلی تغییر بکنه، ترسی ایجاد بشه، میشد یک شکل دیگری از حضور مردم رو. چون در همون دور اول هم شواهد نشون میده که جلیلی بسیار جلوتر از قالیباف است و در همون میزان پایین آرا هم اگر قرار بود باشه، خب جلیلی میتونست برنده باشه. این فضاسازی در اصل فضاسازی خیلی پاسخ دهنده نیست. چیزی که در اصل ببینیم یک فضایی است که در اصل در به نظر فضای دور اول انتخابات میتونه کاملا تفسیر بکنه، توضیح بده شرایط رو. حتی دعوایی که الان بین گروه قالیباف و جلیلی هم هستش که جلیلی رو متهم میکنن، هم باز دوره عجیب غریب هست. بدن که حتی اگر اینها قالیباف کناره‌گیری میکرد، احتمال اینکه جلیلی بتونه شاید میزانی از آرا رو بیاره و حتی در دور اول اگر فرض کنیم قرار بود کسی برنده بشه از اصولگرایان، جلیلی بود. منظورم است که اصلا این فضایی که در اصل دور هولوش دور دوم شکل گرفته و میزان آرا و اینکه به نظر اینها همه یک جور ردگم کنی هست. اصل مسئله اون مسئله است که در دور اول دیدیم، مشارکت بسیار پایین هست، رأی بسیار پایین اصلاح طلبان هست. ببینید اصلاح طلبان در ضعیف‌ترین دولت خودشون رو دارن و این بزرگترین پیروزی خامنه‌ای هستش. ببینید 55% واجدین رأی به خاتمی در 76 رأی دادن، 42% واجدین رأی در ایران به روحانی در 96 رأی دادن. این دفعه چیزی که حتی الان اعلام کردن در دور دوم به نظر من افزایش مشارکت داشتن، 27% آرای پزشکیانه و در اصل آرای اصلیش آرای دور اولی که یعنی 17% جامعه کل ایران. این یعنی یک دولت به اصطلاح حالا اصلاح طلب از اون جناح که بسیار ضعیف است، بسیار راحت میشه کنترلش کرد، دیگه نمیتونه ادعای اینو بکنه که ما آرای مردم رو داریم و این به اصطلاح بسیار مطلوب هست. حالا دعوای بین جریان به اصطلاح جلیلی و قالیباف و اینها خب بالاخره در دعوای لول های پایین هستش و طرفدارانشون در اون سطح که بالاخره انتظار میره. اما به نظر من فضای اصلی رو باید در کلیت انتخابات در دور اول تبلور پیدا کرد تحلیل کرد. آقای نامور حقیقی، این سوالو پیشتر در بخش قبلیم از مهمانان دیگر پرسیدم. چقدر فکر میکنید که واقعا پزشکیان به قول آقای ملکی با این رأی پایینی هم که داره میتونه تغییری معنادار ایجاد بکنه در فضای فعلی جمهوری اسلامی؟ بله، قبل از سوال جناب یه توضیح بدم. ببینید آرا انتخابات قبلی با فعلی بخشش اینه. در انتخابات قبلی تقریبا از بهمن و اسفند شروع میکردن، دانشگاه ها بود. حالا دوره آقای خاتمی که شورا نبود ولی دورهای بعد انتخابات شوراها بود، بنابراین یه بخشی از آرا اضافه میشد. همیشه انتخابات 2-3 ماه وقت داشت، ولی انتخابات امروز شورای نگهبان تایید صلاحیت کرد، فردا تبلیغات شروع شد. بنابراین خیلی فرصت اندک. نمیخواید بگید که عدم مشارکت فقط به خاطر کمبود وقت بود آقای نامور حقیقی؟ گفتم عدم مشارکت که جدی بوده. حتی اینایی که رأی دادن به معنی رأی دادن نیست. اینایی که رأی دادن خیلی هاشون به آقای پزشکیان دادن برای اینکه بتونن یک کمی جلوگیری کنن از این فروپاشی اقتصادی و معیشتی. این رأی به جمهوری اسلامی نیست اصلا. نباید این رأی دادن رو به معنی اون نباید بگیم که خودشون تفسیر میکنن. حتی دوره آقای خاتمی هم خیلی‌ها که رأی دادن که با آقای ناطق نه بگن یا با آقای خامنه‌ای نه بگن. اون رو نباید به حساب رأی به جمهوری اسلامی بگیریم. به هر حال رأی دادن برای اینکه فکر کردن ممکنه یکم وضعیتشون بهتر بشه، ولی به هر حال اگر یه فضای مثل انتخابات قبلی بود احتمالاً میتونست مشارکت یکم افزایش پیدا کنه. اما نکته دوم در مورد این که آقای ببینید در یه حوزه‌های ریاست جمهوری اختیارات داره که میتونه تغییرات ایجاد کنه. در حوزه وزارت کشاورزی، در حوزه صنعت، در حوزه آموزش پرورش، در حوزه انرژی، در حوزه بخشی از ارتباطات و در همچنین در حوزه سلامت که خود تخصص آقای پزشکیانه. خب اینا همش ما با شاخصهای بسیار در حوزه اقتصاد، اینا ما با شاخصهای جدی
فلاکت و بحران روبرو هستیم. اما واقعا مسئله ایران اینه که صرف نظر اینکه مخالف باشید یا موافق باشید، در 15 ماه آینده مهمترین فیلی که تو اتاق هست مسئله هسته ایران. این یا باید منجر به توافق پایدار بشه یا منجر به درگیری نظامی، مثلا ایران بره به سمت ساخت بمب، غنیسازی 90%، یا همین وضعیت رو حفظ کنن، اونا مکانیزم‌هاش رو فعال کنن. یکی این سه تاست. اون برم آقای نامورحقی، انتخابات آمریکا ماه نوامبر، الان هم ماهای آخر دولت فعلی آقای بایدن هست. چقدر اصلا فکر میکنید که رسیدن به یک توافق ممکن هست؟ تازه اگر برسن چه تضمینی داره در دولت بعدی باقی بمونه؟ ببینید، نه با بایدن که نمیرسه. این با بایدن فقط میتونن مدیریت تنش کنن تا انتخابات انجام میشه. ایران هم نمیکنه این کارو، بایدن هم نمیکنه. بنابراین فقط میشه مدیریت تنش. یعنی اگر اینا روابطشون با آژانس بهتر کنن میتونن یکم مدیریت تنش کنن. اصل قضیه اینی که اگر آقای پزشکیان در انجام این امر موفق نشه، قطعاً به نظر من دیگه بخشای دیگه‌اش رو بعید میدونم بتونه کار انجام بده، برای اینکه فضای مناسبات اگه بره تو درگیری، بخش بلوک نظامی میاد قدرت میگیره دست و کلا دولت علالسویه میشه. ولی به هر حال حتی در این وضعیت هم قطعاً بهتر از آقای جلیلی باشه، برای که آقای جلیلی اون بنیادگرایی رو که در حوزه آموزش و پرورش در همه حوزه‌ها داشتن پمپاژ میکردن 5 سال دیگه بسیار خطرناک بود. یعنی اگر ما بخوایم صحبت کنیم، آقای پزشکیان منهای در رو ممکنه در بهترین حالت بکنه منهای 5، در بدترین حالت رو بکنه منهای 9، ولی آقای جلیلی به خاطر توهم، به خاطر اون وابستگیش به روسیه، به هر حال واقعاش اینه که آقای جلیلی یکی از مقومان و تبلیغ کنندگان سیاست نزدیکی به روسیه بوده، صریحا گفته ما نباید با اروپا و آمریکا داشته باشیم. یعنی تو این چیزا حتی دیدگاهش تندتر از آقای خامنه‌ای است. در نتیجه به نظر من و با توجه به این که معمولا در دور اول روح دولت اول و رأی دولت اول تا یک سال یا 1 سال و نیم بیشتر هژمونی داره، اگر نگاه کنیم دولت خاتمی، آقای احمدی نژاد، روحانی و رئیسی، من فکر میکنم که شاید بتونه کمک کنه بر مدیریت یک مذاکرات، بتونن به توافق برسن. من بعید میدونم که روحانیت بخواد بمب بسازه، بنابراین اگه نخواد بمب بسازه هیچ راه جز توافق ندارن. البته باید امتیازات بیشتری بدن اگر ترامپ بیاد تا بتونن به جای برگردن که در سال 93-94 بود. آقای ملکی خیلی کوتاه اگر بفرمایید، خودتون اشاره کردید نه آرای پزشکیان اندازه آرای کسی مثل خاتمی هست، نه انصافا کاریزمای او رو داره و نه رای دهنده امروز هم رای دهنده دوم خرداد 76 است. چقدر فکر میکنید که اگر پزشکیان نتونه توفیق معناداری روی زمین داشته باشه، اتفاقا در انتخابات بعدی میزان مشارکت از این هم پایین‌تر میره؟ بله، یقینا این مسئله که فرمودید هست. البته تحولات خارج از حکومت رو هم باید در نظر گرفت. نبود یک آلترناتیو خیلی جدی و منسجم و به نوعی با برنامه در اپوزیسیون ایران، خب اینا تعیین کننده است. مردم هم بالاخره سعی میکنند ببینن که چه گزینه‌هایی دارند. این تعیین کننده است. اما این که شما فرمودید بسیار مهمه. من فکر میکنم واقعا اصلاح طلبان به زودی هزینه بسیار سنگین رو خواهند داد، به دلیل اینکه حکومت هم جدی نخواهد گرفت، بازیچه‌شون خواهد کرد، سعی میکنه همون سیاست‌های خیلی به قول معروف تندروی و به نوع همون سیاستی که اصلا علی خامنه‌ای داره اونها رو پی بگیره، این دفعه از طریق اونها، از طریق لابی‌هایی که در هر سایت با وجود پزشکان راحت‌تر کار میکنن، و از سوی دیگه هم در این حال هم مردم هم که قبول ندارن، مردم هم که بسیار به نوعی بخش با اکثریت مردم از اصلاح طلبان که وارد این بازی شدن عصبانی هستند و این خیلی راحت میتونه اونها رو به نوعی باشون برخورد بکنه. این شما نگاه کنید حتی اگر این فعالانی که الان حمایت کردن از انتخابات وارد شدن و حتی بسیارشون قبلا در نقش اپوزیسیون بودن، اینها رو من تعلیم اینه که حتی در سالهای آینده در یک مناسباتی می‌بینید که اینها رو هم دوباره به زندان برمیگردن. حالا نمونه آقای برهانی اگر اشتباه نکنم که در همین انتخابات فعال بود، فردا انتخابات بردن، یک پیام روشنی است. درست اینها هم به نوعی چوب رو خواهند خورد، هم پیاز رو، و من فکر می‌کنم این یک چیزی هست. برنامه‌های آقای خامنه‌ای در صد طریق آقای ظریف و روحانی جلو رفته، از طریق آقای پزشکیان هم جلو خواهد رفت و تفاوتی برای اونها نخواهد کرد. ممنونم از هر دو شما، عمار ملکی استاد علوم سیاسی دانشگاه تیلبرگ از لاهه هلند و علیرضا نامور حقیقی تحلیلگر سیاسی از تورنتو کانادا. و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید. تا برنامه بعدی، بدرود.